با شما هستیم در بخش نگین و مهمانان ما تشریف آوردن. مهمانان ما ادریس جان هست، فردوس جان هست و نصرت جان. ادریس جان سلام، صبحت بخیر. شما بخیر. نشد یک لحظه زیادت جدادل، نشد یک لحظه زیادت جدادل، زهیدل آفرین دل مرحبا دل. یک سلام بر شما و یک سلام به بینده های تلویزیون طلوع. خود ادریس دیقی هستم، متعلم صنف چهارم و همچنان شاگرد ممتاز. بسیار خوش آمدی. در کنارشان یک برادرک شوخکشان است که خانه را آتش میزنه، فردوسک است. سلام فردوس جان، صبحت بخیر. لالا گکم صبح شما بخیر. سراغاز سخن رسمی قدیم است که بسم الله الرحمن الرحیم است. یک سلام بر شما، یک سلام با بینده های عزیز. ما خوجا فردوس قسطم، شاگرد کودکستان. بسیار خوش آمدی. دیر خرقل است، سرد نکمرغه. و نصرت جان هم در کنارشان است. سلام نصرت عزیز، صبحت بخیر. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام به شما و ببیننده های عزیز. اینجانب نصرت الله جلالزای، فرزند صدیق الله جلالزای. بسیار خوش آمدی. یک مهمان ما یک زمان مهمان ما بود مریم جان. نه قبلنم دعوتش کردن. من اون وقت یک کمک خورتر بودم، ریشی برود نداشتم. ادریس دیگه بیخی خورترک بود. 4.5 سال پیش در همینجا مهمانم بود. همه تر است نه ادریس جان؟ بیاد دست؟ بله. خب امروز هم هر کدام از مهمانهای ما آمادگی به خصوصی به خاطر آمدن و برنامه گرفتن و کپایی که شما هم میبینین، یک کپا از ادریس است یا از فردوس؟ از ما مستک، از خب از هر دویتان است که در درسایتان از طرف مکتب گرفتین. خب فردوس جان بر ما 5 بنای اسلام بگو. اول کلمات، دوم نماز، سوم روزه، چهارم زکات، پنجم چکانه کوشت. آفرینت، آفرین. نصرت میگن برف باری رو بسیار خوش داری، راست است؟ نه. نداری؟ ادریس خودت چطور؟ برف دوست داری؟ بله. چی زیاد خوشت میامی که برای به کوچه کم میبوش شوخی بکنی؟ کت دوستای؟ نه، شوخی نمیکنم. خیر ادریس که صبح از خواب بیدار میشه به چی فکر میکنه که امروز چی کارها را باید بکنه؟ خصوصا حالا که مکتبایتون هم دیگه رخصت هست، چی میکنید در طول روز؟ درس خلای میرم کورس. خب کورس را تعقیب میکنی؟ بله. و نصرت جان امروز چی آمادگی گرفتی؟ امروز من سوره تارا میخوانم، حدیث است، دعاست، 6 کلمه دیگه. خب یکی را انتخاب بکن. یک حدیث برام بگو. یک حدیث. بله. بسم الله الرحمن الرحيم. صداقات ورستي، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الصدق ينجي والكذب يهلك. الحديث. دوستان عزيز، میخواهم با استفاده از فرصت دقایق چند در رابطه به فواید صداقت راستی حضور شما عزیزان داخل صحبت شام. ربی ذو الجلال در قرآن کریم در سورة المائده در 112 میفرماید: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، هذا یوم یوفع الصادقین صدقهم. امروز روز است که رازگویان را راستی و صداقتشان فایده میرساند. الله جل جلاله در این آیه مبارکه 4 بشارت بزرگی برای رازگویان اعلان میفرماید: 1. رازگویان در بهشت میباشند. 2. در بهشت جایدانه میباشند. 3. الله جل جلاله از رازگویان راضی و خوشنود میباشند. 4. رازگویان از الله جل جلاله راضی و خوشنود میباشند. سروران گرامی، حدیثی که خدمتتان تلاوت نمودم رسول معظم اسلام صلی الله علیه و سلم میفرماید: بدون شک صداقت راست انسان را نجات میدهد و دروغ انسان را هلاک میسازد. دوستان عزیز، باید صداقت راستی را در سطر عمل خیش قرار دهیم تا که پیروزی و رستگاری دنیا خودت عمل حال ما گردد. در آخر سخنانم با این شعر خاتمه میدهم: ای صداقت بر تو رحمت، از تو راحت یافتم. ای صداقت بر تو رحمت، از تو راحت یافتم. ای خیانت بر تو لعنت، از تو زحمت یافتم. استاجت جان سپار. بسیار تشکر. کدام دوست بسیار صادق داری نصرت جان؟ بله. بسیار رفیقت باشه و تمام گپهای تو برای شریک بکنی؟ بله. یسو دوست در کوچه یک بچه است و نام مسیح. مسیح جان زیاد دوست داری، زیاد رفیقت است. خب امل جان، ادریس و فردوس جان هم بر ما هر دوشان یک ترانه میهنی میخوانند. خب بسم الله الرحمن الرحیم. وطن عشق منم، وطن جان من، وطن روح من،
سویمان من وطن عشق منم وطن جان من وطن روح من سویمان من زنم بوسه بر بیرق و خاک تو بنازم بشیدان به باک تو خیرامان قرآنم از رفشکم نظر آورم سوی افلاک تو نظر آورم سوی افلاک تو وطن در منم وطن جان من وطن روح من ایسو ایمان من وطن در رد جان ساری کنم زخون خاک تو آبیاری کنم چی اردش بود در رد جنگ من بخاک زخون لالکاری کنم بخاک زخون لالکاری کنم زپلان من چون خدا یار تو بنای شهیدان مدر گار تو دان را آسان شده دشمن است نازم بگر می بازار تو بنازم بگر می بازار تو وطن در جان زاری کنم زخون خاک تو آبیاری کنم چی ارزش بود در را جنگ من بخاک زخون لالکاری کنم بخاک زخون لالکاری کنم بسیار تشکر و جان نساری و فداکاری های خدا نیروهای دفاعی و امنیتی افغانستان برای این سرزمین نشان دادند که جان خدا فدای این سرزمین کردند و برای تمام نیروهای دلیر این سرزمین از صمیم قلب یک سلام تقدیم میکنم. امیدوار هستم هر جایی که باشین خوش و خوشحال باشین، خوشی شما آرامی و خوشی ما هستند. و کدام برنامه تلویزیونی زیاد باعث میشه که فردوسک ما در خانه خندک کنم و گردک فک شود گردک کار خدا نگاه بگیره؟ اصلا تو برنامه دوست داشته باشی؟ من خواهم شبکی خنده و برنامه رو در رو را که نبینم همین شب قدر رو در رو خنده کردم که گردای گردک فک شده بودم. فردوس برنامه هایی که مطابق سن و سال خودشان زیادتر تماشا کنن یکان کارتونی زیادتر میبینن اتمن کدام کارتونی ها را خوش دارین؟ ادریس ما خو میرم کورس ما کارتونی دیدن نمیتونم. نمیتونی و فردوس میتونه ببینه کارتونی در خانه یا در کودکستان است؟ من میبینم دیگه. نصرت جان خودت کدام برنامه را زیاد دوست داری ببینی خنده کنی چند دقیقه؟ ما شبکه خنده و رو در رو را رو در رو خو یکی از برنامه‌ای است که باید تو را ببینین در کنار از یک برنامه تفریحی از کاملا مریم کورا ببینید دیگه لذت میبری. بله نصرت از چیزی هست که بترسی؟ از کدام حیوان یا از کدام چیز دیگه که تو در ذهنت یک ترس باشه؟ بله. از چی میترسی؟ از سگ. از سگ زیاد میترسی؟ سگ هم بسیار زیاد شده. ما مریم جان یک مهمانه که بسیار قندول دیگه هم داریم مقدس جان است. باز نمیخوایم که مقدس ما دیگه از اینجا بره بگه خاله مریم و کاکای مل مرا دعوت نکردن. باش که نال من ایره برم بغل کرده بیارم. سلام خوارم. سلام. صبحت بخیر. صبحتم. چقدر سردت شده؟ میگم بیرون برف وری بود راست است؟ ها؟ برف بود؟ این اینجا تو بشی این حال قصایت که خوب؟ سیس؟ سیس. خب مویک های چقدر مقبول است؟ سنو کی خنده میکنی؟ کد کی آمدی مقدس جان؟ پدرم. پدر جان تا آورده؟ میگه پدرت خواه مانده بود نه؟ نا وقت از خواه بیدار شد؟ آ یا خودت خواه مانده بودی؟ خودم. خودت؟ مقدس مکتب میری یا کودکستان؟ کودکستان. چی یاد گرفتی که بر ما بخوانی؟ وطنه. بخوان دیگه. بسم الله الرحمن الرحیم. وطن عشق تو افتخارم، وطن در حد شان سارم، وطن خاک پاکت بهشتم، وطن گلخند لالزارم، وطن عاشقم بر شکوغت، بی از گل بو از سنگ کوغت، و من هر کجای که باشم توی جان فضا ای دیارم.
دلم ز تو همچه گل بشکفت دل اگر در خزان یا بهارم. آفرین، من چک میزنم برات. سعی کنین مثل مقدس جان اینت خود گرم نگاه کنین. دستکش پوشیده، کلام پوشیده بود، کلام پوشیده بود. باز گفت که من کمک او نخواست که مویایش، گفت مویای ما ببینن از او خاطر دیگه. مویای تا بسیار مقبول است. کی مویکای تا جور کده برای؟ مادر جانم. مادر جانم تا چقدر دوست داری؟ زیاد. از خوردنی ها چرا زیاد خوش داری که چای صبح بخوریم؟ ام در ام برش در می زمستان هم ام برش پیدا میکنن. در بعضی از جاها هم میگیرن. چای دادت مادر جانت کامدی خانه؟ ایجا کامدی دفتر کامدی آله؟ و برنامه یعنی؟ صبحانه یعنی میگه خوردی من؟ چیزی برای صبحانه جور کرده بود؟ بله. چی جور کرده بود؟ من او وقت خواب میکردم، من از این خاطر او وقت صبحانی من نمیتونستم خورده. خب، باش که نال فردوس کدام گپ دیگه داری بر؟ گفته فردوس جان؟ خب، از فردوس تشکری میکنیم، از ادریس، از نصرت عزیز، از این دختره که مقبولام تشکری میکنه. مقدس جان اینا بخیر که این خاله مریم تزدیدیش هر دقیقه که در تلویزیون میدی باز میگفتی اون خاله مریم نه. خب بسیار تشکر، ما وقفه میگیریم، پس از وقفه هم دوباره برمیگیریم.